در برنامه اخباری آزادی مهمترین حادثه های تاجیکستان و جهان را خلاصه کرده ایم. سلام بیننده عزیز، امروز 29 اپریل است. برنامه را من مومین احمدی تقدیم شما میکنم. خلاصه خبرها: قرقیزستان کشیدن سیمخوار در مرزش با تاجیکستان را با برگزاری یک مراسم با تنتنه آغاز نمود. خطر جنگ احتمالی میان هندوستان و پاکستان به کشاورزان کشمیر اجازه جمع‌آوری حاصل گندم را نمی‌دهند. گندم کی کٹائی جو نہیں ہو رہی اس میں نقصانات وقتی گنداشتن حاصل گندم می‌گذرد ولی جوانان ما در کوچه‌ها به بازی مشغولند. ساکنان یک منزل زیست در خوجند شکایت دارند که شرکت میدان بازی کودکانشان را ویران نموده می‌خواهد در جایش بینای نو و توقفگاه ماشین سازد. ما ضرر اقتصادی رسانده به مبلغ 1 میلیون قریب سامان. قرقیزستان با کشیدن سیمخوار در مرزش با تاجیکستان آغاز کرده است. خبرگزاری‌های قرقیزستان با نشر عکس‌ها از این روند نوشتند که مرزبانان کشیدن سیمخوار را در مرز از ناحیه کاشمالای ولایت بادکند آغاز کردند. این منطقه مرز قرقیزستان را از تاجیکستان و ازبکستان جدا می‌کند. در این مراسم نمایندگان تاجیکستان و ازبکستان دیدن نشدند. آغاز سیمخوارکشی را قمچیبک توشیف، رهبری کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان به گونه برخط یا آنلاینی نظارت کرده است. مقامات قرقیز گفتند که در مرحله اول بیش از 400 کیلومتر را سیمخوار میکشند و این کار را تا آخر امسال باید به پایان رسانند. روز 13 مارس تاجیکستان و قرقیزستان پس از بحث‌های طولانی سازش مرزی را امضا کردند. مرز تاجیکستان و قرقیزستان 1006 کیلومتر است و تا ماه مارس بسیاری از نقطه‌های مرزی میان دو کشور بحثی به حساب می‌رفت. بارها در نقطه‌های بحثی جنجال سر زده باعث کشته و زخمی شدن ده‌ها نظامی و ساکنان محلی دو کشور شده بود. مقامات قرقیز و تاجیک گفتند که امضای سازشنامه مرزی به این بحث‌ها خاتمه داده است. همراخان ظریفی وزیر سابق کارهای خارجه تاجیکستان از حکمی که علیهش صادر شده است بار دیگر به دادگاه زینه بالایی شکایت کرده است. این مقام بلندپایه سابق در برابر دیگر چهره‌های شناخته با اتهام خیانت به وطن به 27 سال زندان محکوم شده است. خودش و نزدیکانش اتهام را قبول ندارند. همکارم ارشاد سلیمانی با تفصیلات بیشتر. بنا به اطلاع دریافتی رادیو آزادی از یک منبع با اعتماد، تاکنون از میان 9 چهره معروف که با عیبنامه تبادلات دولتی و خیانت به وطن محکوم شدند، تنها همراخان ظریفی وزیر پیشین کارهای خارجی تاجیکستان به دادگاه عالی شکایت نظارتی برده است. منبع میگوید شکایت ظریفی هفته گذشته به دادگاه سپرده شده است. در دادگاه عالی تاجیکستان شکایت نظارتی ظریفی را برای بازبینی حکم تصدیق یا رد نمی‌کنند. وکیل دفاع و نزدیکان ظریفی جزئیات این شکایت را با رسانه‌ها در میان نمی‌گذارند، اما ظریفی و چهره‌های دیگر بیشتر در شکایت کاساسیونی خود را بیگناه دانسته خواستار آزاد کردن خود شده بودند. نزدیکان حداقل دو چهره شناخته هم برای آزادی گفتند که به زودی به زینه نظارتی دادگاه عالی شکایت می‌برند. شکایت نظارتی با فرق از شکایت کاساسیونی که قبل از اعتبار قانونی پیدا کردن حکم صورت می‌گیرد، از همه مرحله‌ها و تصمیم‌های گرفته دادگاه برده می شود. اکنون دادگاه در دوام یک ماه تصمیم می گیرد که این شکایت را بررسی کند یا نه. دادگاه عالی تاجیکستان حکم این 9 نفر را که زینه اول 5 فوریه صادر کرده بود روز 2 اپریل در مرحله بازبینی به تغییر گذاشت. هر دو مرحله دادگاه در بازداشتگاه موقتی شهر دوشنبه پشت درهای بسته صورت گرفت. با جز رخشانه حکیم که هفته گذشته به زندان زنانه نارک انتقال شد، همه چهره‌های بازداشت شده تاکنون در این بازداشتگاه نگاه داشته می‌شوند. پیوندان چهره‌های شناخته با گذشت 10 ماه آنها را ندیدند. مراجعت‌های زیاد خانواده‌ها به دادستانی کل و دادگاه عالی برای اجازه و آخری تاکنون بی‌نتیجه بوده است. یکی از آنها به شرط فاش نشدنی نامش برای آزادی گفت که در وقت تفتیش می‌گفتند که تا پایان تحقیق ممکن نیست. وقتی تمام شد پرونده به دادگاه رفت، باز گفتند که بعد حکم اجازه دیدار می‌دهیم. بعد صادر شدن و حتی قوه قانونی گرفتن حکم هنوز هم اجازه آخری نیست. حالا ریاست اجرای جزای جنایتی به ما وعده داده است که بعد به زندان انتقال شدن این نفران اجازه آخری داده می شود.
پس از حادثه روز 22 اپریل در کشمیر تنش میان هندوستان و پاکستان افزایش یافته، نگرانی‌ها از جنگ میان دو کشور دارای سلاح هسته‌ای بیشتر شده است. هفته گذشته گروه مسلح در منطقه سیاحی پخلگم کشمیر که زیر نظارت هندوستان است 26 سیاح را کشتند و 17 تن را زخمی کردند. هندوستان این را کار دست گروه‌های زیر نظارت پاکستان نامید. پاکستان رد کرد، اما خطر احتمالی جنگ از بین نرفته است. این وضع زندگی مردم از جمله کشاورزان را خراب کرده است. همکارم میرزانبی خالقزاد گزارش را از وضع کشاورزان کشمیر پاکستان از گزارش رایترز تقدیم می‌کند. کشتزار گندم ناغون داشته در مرز پاکستان با هندوستان. کشاورزان دهه وگه از ترس جنگ احتمالی هنوز به جمع‌آوری حاصل آغاز نکردند. در اوج تنش میان پاکستان و هندوستان در منطقه کشمیر حاصل دهقانان نابود می شود، ولی مقامات اجازه نمی دهند که ساکنان نزد مرزی در صحرا کار کنند. तो इससे हमें जो है ना नुकसान बहुत ज़्यादा उठाना पड़ रहा है क्योंकि जब एक मरतबा تا گندم به حاصل رسیدن ما 6 ماه زحمت میکشیم، آب میدهیم، ولی سری وقت نگون داشتن حاصل ضرر زیاد به دهقان میآورد. از هر دو کشور یک خواهش ساده داریم: به جنگ داده نشوید. این بهترین کار برای همه ماست. अपने टाइम पे ये काम हम ना कर सकें तो आपको पता है हम जो है इस चीज़ का शिकार होंगे, हम नुकसान बहुत ज़्यादा हमें उठाना पड़ेगा. دهقانان نگرانند که طولانی شدن محدودیت به آنها زیان جبران ناپذیر میرساند. गंदम की कटाई जो नहीं हो रही उसमें नुकसान وقتی گنداشتن حاصل گندم میگذرد ولی جوانان ما در کوچه ها به بازی مشغولند. محدودیت به همه زیان میرساند. ऊपर से हालात ऐसे हैं कि कटाई वगैरह नहीं हो रही और تنش در مرز هندوستان و پاکستان بارها سرزده است و آن همیشه بر زیان دهقانان انجام یافته است. حادثه خونین روز 22 اپریل در منطقه کشمیر زیر نظارت هندوستان که در آن 26 سیاح کشته شد دوباره وضع را بد کرده است. هندوستان و پاکستان منطقه کشمیر را از خود می‌دانند و قسمت‌های از آن را دو کشور نظارت می‌کنند. سال هاست که وضع در این منطقه حساس است و خطر جنگ میان دو کشور را که بمب اتمی دارند بیشتر می‌کند. مقامات هندوستان میگویند سیاحان را گروه تروریستی کشته است که از جانب پاکستان حمایت میشوند. پاکستان این را رد میکند. با تغییر در کودکس جنایتی جوابگری برای لایک در مطلب‌های دارای خصوصیت افراط‌گرایی بیکار شد. در تاجیکستان بیش از 1,500 نفر برای لایک گذاشتن در چنین مطلب‌ها زندان شدند. تقدیر آنها چی می شود؟ برای یوسفی گزارش می دهد. دیگر برای انگشت زدن به علامت پیسند یا لایک در زیر مطلب‌های اینترنتی جوابگری جنایی نخواهد داشت. این خبر در بین کاربران سؤالی را پیش آورده است که محکوم شدگان با این بند قانونی کیفری آزاد خواهند شد یا نه. دلشاد جوراєв حقوقشناس تاجیک بر این است که هرچند طریق قانون حالا حکم اجرا نگرفته است، در صورت عملی شدنش به گروه از محکوم شدگان نیز دخل خواهد داشت. پرونده هر یک شخصی محکوم شده در علیحدگی بررسی کرده می شود و اگر این شخص با ماده های با یکی از ماده ها یا با دو ماده 179 پریم 3 و یا 307 پریم 1 محکوم شده باشند و تنها برای گذاشتن لایک، برای گذاشتن شهر یا چیزی که میگن دیگر ریاکسیا در شبکه‌های اجتماعی کرده باشد، آن شخصان پورا از جزای تعیین نمودهشان آزاد کرده می شود. و گفته جوراєв افرادی که با این ماده ها زندانی شده اند برای تستر آزاد شدنشان باید به وکیلان دفاعی خود مراجعت کنند. ساکنان با پیشنهاد بیکار کردن مجازات برای لایک نظرهای مختلف دارند. عجت خوبه برای که آدمایی هستن که نمیدونن همه چیزا. چون آدمی هستن که سوادش کمتره، مثلا لایک میمونه بعد پشتم کار میشونه شتر میره. لیکن عجت هم بخصوص بوده که به خیر راههای بعد نمیرفتن جوانیش. جوانان یک خیلیش نمیدونن که مقصد برای چی لایک مونده استن. هم یک خیلیش تماشا کرده است، یک خیلیش دستش یکی میره درام لایک اخی. برای یک لایک آدم مقصد زندگیش وایران کرده است. هم چند قدر سال میروان میشنن تاگی سراغ اخی بچه‌هایش بسیار رفته سنوزی. خیلی کاری خوب نیست که بهترین کارشی که مقصد همین کار شده کجان. وکیلان پارلمانی تاجیکستان طرح اصلاح به دو بندی کودکس جنایی را که جزا برای گذاشتن لایک در شبکه‌های اجتماعی را پورا بیکار می‌کند روز 10 اپریل امسال پذیرفتند.
ҳоло он бояд нахуст аз сӯи маҷлиси миллӣ қабул ва сипас аз сӯи раиси ҷумҳурии кишвар имзо шавад. ба иттилои расмӣ дар Тоҷикистон бештар аз 1,5 кас барои гузоштани лойк ва навиштани шарҳ дар зери матлабҳои ба гуфтаи мақомот дорои хусусиятҳои ифротӣ ҷазо гирифтанд. мақомот навору навиштаҳои мухолифон ва созмонҳои мамнӯъ дар кишварро ифротӣ мешиносанд, ҳарчанд корбарон онҳоро танқиди барҳақ мешуморанд ва зерашон лойк мегузоранд. ساکنان یک محله شهر خوجند اعتراض دارند که در جای میدانچه بازی بچه‌ها که با خراجات خصوصی بنیاد نمودند بلنداشی آنها ساخته می شود. بیناکاران میگویند همه کارشان قانونی است و بنا باید ساخته شود. فرزان محمدی از آن محله گزارش دارد. این میدان تا چند روز پیش جای بازی کودکان و نورسان در نزد یک بینای محله 19 شهر خوجند بود. ولی شرکت سامانیان ساختمان آن را ویران کرده به جایش بینای بلندداشتانه ساختن می‌خواهند. ساکنان میگویند در این بنا حدود 400 نفر زندگی میکنند که نصفی از آنها کودکان و نورسانند. کودکان برای میدانچه بازی خود گریه میکنند. برای کودکان خصوصا همین ضرر میرساند که یگان تا جای بازی میکنه که بچه‌ها نیست. اینجا فوتبال نه، میدانچه فوتبال میباشد. برای پسرکا بالا برای دخترکا بود. همون ویران کرده شد. ما ضرر اقتصادی رسانده به مبلغ 1 میلیون قریب سامان. من همین تریتوری خودم دیده ایستادید، هم جای بیسر بچه‌ها با قریب من با وای میبرن. اردق جای تحصیل میبرن، یگان جای بازی میکنه که جایشان نیست. ایده از ساکنان دیگر میگویند ساختمان بینای نو نه فقط به نورسان بلکه به کلانسالان و بیماران نیز خلل میرساند. زیرا چند روز باز آرامش ندارند و در هوای گرم چنگ و گرد آن باشندگان را ناراحت کرده است. ساختمان نشود، جای نشستن نبی مواد نیروینه کسال این زول یکم گروپه ما نمی‌فهمم. ساکنان به چندین نهاد دولتی مراجعت کردند ولی نتیجه نظررس نداده است. از پروکوراتوری شهر نماینده آمده ساختمان رو باز داشتن. آنها باز داشتند و همروز رفتن همشون. بولدوزرای هم گرام رفتن. بعدی پگاه با آمدن 26 اپریل باز آمده کاری خود را دوام دادن. طبق حجت‌های دو جانب بحث سابقه 5 ساله دارد. قرار جدا کردن 6 صدیک زمین برای ساختمان بنا به مقیم جان حسینوف سال 2020 از سوی شهردار سابق خوجند معروف محمدزاده امضا شده است. ساکنان به دادگاه مراجعت کردند ولی شکست خوردند. شرکت سامانیان ساختمان میگوید که به ساکنان محل چند گذشت هم کرده است. یعنی به جای 6 صدیک زمین در 4 صدیک بنا خواهند ساخت. همون یک قسمشون روزی یک قسمی همون ساکنان همین و اطرافیان ساختمان بینای استقامتی افعاشونه در نظر بنا میدانچه برای بازی بچه‌ها گفته همین درس که خودی صاحبکاران یک چند واقعی و بیانده ساکنان به وقت راستی دولت و شلوسکی ما همین چیزا میکنیم زمانوی کار میکنیم و غیر از این برای ماشین هایی که شما دارید توقفگاه کار میکنیم. مسئله بنیاد بیناهای نوی بلندداشتانه در بین محله های خوجند گپی نو نیست. قریب در اکثر محله ها ساکنان ناراضی اند. ادعای اساسی آنها این است که جای تنگ می شود، رفته‌های نقلیات دشوار می گردد و مشکل در آبرسانی و خط برق و دیگر خدمت رسانی ها به وجود می آید. مقامات محلی همیشه در جواب این بحث ها می گویند که این تصمیم در دست اداره های معماری است و بناها طبق گیم پلان یا نقشه عمومی شهرسازی صورت می گیرد. اگه حکومت میریم در اکثر این جنجال ها مسئولان مقامات حفظ ترتیبات به ساکنان هشدار می دهند که به کار ساختمان دخالت نکنند. با وجود اعتراض آنها بناها ساخته می شوند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. برنامه به پایان رسید ولی اگر خبری تازه رسید آن را همکارانم در سامانه آزادی .org و صفحه های رادیو آزادی در فیسبوک و تلگرام، یوتیوب و اینستاگرام و ایکس و تیک تاک نشر میکنند. با رادیو آزادی بمانید.